درود. امروز میخوایم بریم سراغ یک نورون مصنوعی ساده و ساختار و نوتیشن اون رو بررسی کنیم. همونطوری که میدونید ما داخل نورون یک سری ورودی داریم و یک سری خروجی که حالا این ورودی ها با X نشون داده میشن و خب زیروند اون حالا عددشون رو میگیرم. مثلا اولین ورودی ما x1 هست، دومی x2 و حالا مثلا آخری xn هست. ما میدونیم هر کدوم از این x ها نشون دهنده یک فیچر یا ویژگی هستن. خب که میتونه اینها عدد یا اسکالر باشه مقدارشون. بنابراین به مجموعه اینها میگیم ورودی های نورون ما یا اینپوت. خب این ورودی ها با یک سری یال یا کانکشن به واحد محاسبات ما یا نورونمون وصل میشن که به این یال ها ما میگیم ویت، وزن یا حالا پارامتر هم گفته میشه که اونها رو با W نشون میدیم و مثلا هر کدوم از این وزن‌ها یا ویت‌های ما با یه زیروند نشون داده میشن W1, W2 و حالا WN. به تعداد ورودی‌های ما وزن داریم و خب اینها مقدارشون عدد یا اسکالر هست و بهشون در مجموع گفته میشه ویت یا وزن‌های ما. واحد محاسباتی ما که نورون هست یک نود یا گره نامیده میشه و خب همینجوری که میبینید اینجوری نمایشش میدن و حالا این سیگمایی که اینجا میبینید نشون دهنده عملیاتیه که داخل نورونمون انجام میشه که در موردش بیشتر صحبت میکنیم. و در نهایت یک خروجی داریم که بهش میگیم وایحت و حالا میتونیم چند تا خروجی هم داشته باشیم. ولی خب اینجا چون داریم یه مسئله ساده بررسی میکنیم فقط یه دونه خروجی رو در نظر گرفتیم که حالا میدونیم این خروجیمون میتونه عدد باشه. خب خروجی یا اوتپوت اون مجموعه وایحت های ما هستن. خب به این توجه کنید که وایحت ما پیشبینی نورون هست، اون حالا مقداری که نورون برای ما پیش بینی میکنه. در مجموع ما در نهایت باید روی ورودی ها یک سری کار انجام بدیم و یک خروجی داشته باشیم که وایحت نامیده میشه. یعنی ما از ورودی میخوایم برسیم به خروجی وایحت. وایحت ما طبق این چیزی که الان اینجا داریم میبینیم برابر هست با x1 ضرب در w1 به علاوه x2 ضرب در w2 به علاوه تا الی آخر xn ضرب در wn که به این میگن سیگما xi wi که سیگما از i مساوی 1 شروع میشه تا n. یعنی ما از 1 شروع میکنیم به جای i قرار دادن 2 تا حالا مثلا n و هر دفعه به جای i ها یک عددی میذاریم تا برسیم به عدد مورد نظر یا n. خب این اون ساختاریه که ما داریم و میبینید دیگه اینجا هم سیگما رو گذاشتیم. منظورمون اینه که اینجا صرفا فقط ما از عملیات مجموع یا سیگما استفاده میکنیم. خب اینجا هم دارید اون ساختار قبلی رو میبینید فقط با یک تفاوت کوچیک و اون هم اینه که ما یک پارامتر دیگه‌ای به اسم b هم داریم که اون هم یه عدد مشابه وزن‌ها هست و اون تغییری که ایجاد میکنه رو با هم ببینیم. وایحت ما از این به بعد برابر با x1 w1 به علاوه x2 w2 به علاوه xn wn و در نهایت به علاوه b یا بایاسمون که خب فرمول ما در اصل به صورت کامل برابر با سیگما wx به علاوه b یا بایاسمون. میتونیم چند تا بایاس داشته باشیم. حالا توی ادامه میبینید این مسائل رو. خب ساختار نورون رو یاد گرفتیم. بریم یه مثال عددی ببینیم. به این روش محاسباتی که ما دیدیم میگن فید فوروارد نورال نتورک و خب میخوایم یه مثال عددی حل کنیم. خب ببینیمش. توی مثالمون یه دونه ورودی داریم که اسمش x، یه دونه وزن داریم w و یه دونه بایاس داریم b و خب نورونمون هم که اینجا مشخصه
و در نهایت ما به دنبال پیدا کردن وای هت هستیم. خب بریم جلو. دارید میبینید W مون رو 60 گفته و B مون رو 160,000 مشخص کرده. خب اینجا رو نگاه کنید. این دیتا ست ماست که داده هامون داخلش قرار گرفته. دیتا ست مربوط به یک سری خونه هست که ما متراژشون رو داریم، قرار قیمتش رو بیایم و پیش بینی کنیم. خب سایز ما که یکی از فیچرهای ما هست X هست، در اصل این مقادیر X مون هست. پرایس ما هم که اینجا داریم میبینیمش وای واقعی ما هست و ما قراره در ابتدا وای هت رو با استفاده از نورونی که داریم پیش بینی کنیم. خب بریم ببینیم چه اتفاقی میفته. برای اولین نمونه سطر اول وای هت ما برابر با WX. خب W رو داریم 60، X رو هم داریم 800، حاصل ما میشه 48,000 تا. خب اما حواسمون باشه یه دونه B هم داشتیم، بنابراین 48,000 رو با B هم باید جمع کنیم. خب WX به علاوه B بود دیگه. در نهایت ما رو میرسونه به قیمت 208,000. نگاه کنید اینجا وقتی 208,000 به عنوان پیش بینی مدل ما قرار میگیره زیاد اختلافی با 200 نداره، فقط 8,000 تا اختلافشه، ولی 48,000 تا خیلی اختلافش زیاده. بنابراین نشون میده که حواسمون باید حتما به B باشه. خب وای هت ما برای سطر دوم مجددا برابر با WX، این بار B رو دیگه من مستقیم گذاشتم به علاوه B. خب 60 ضرب در 1000، اینجا رو نگاه کنید 1000 رو داریم به عنوان X، 60 هم که W مونه، به علاوه 160,000 که B'ه میشه 220,000. برای سومی هم به همین صورته. وای هت WX به علاوه B. خب 1200 ضرب در 60، حالا اینجا من جابجا نوشتمش، این X مونه و این هم W مونه. خب به علاوه 160,000 تا میشه 232,000 تا که من اینجا قرارش دادم. قیمت ها تقریبا تو یه رنج خوبیه، اما اگر خب این W B دقیق تر انتخاب بشن قیمت های نزدیک تری به واقعیت خواهیم داشت. خب این اولین ویدیو کوتاه از سری ویدیوهای دیپ لرنینگ بود. امیدوارم که لذت برده باشید. تا درودی دیگر، بدرود.